خلطيه کالکو روی رو که به اوچه چی مثل یا سایت سویمشو بخیری می اخر روی شده بچه اوه کلی این نمی من یک ساله نوی این موقع گودیده این خرابی خودوش عوض که نشنیده هفت نشت مخی پیدا نروش ده میدونی خودمو دفت مبویا ده میدونم تنقیل نروش خدا چه حسی بسون؟ روی شوره دیدو بگیم یک ساله نه ازاد چینیه ولی یه نفس تیم داره در فکر کنسیم نه این درد خیلی مدد شوی بریز یاد بلند با یه کمی کوتاه‌تر بید دونی؟ گوده بعضا اینجا برای نمید کنه سر شوال نمید بیا به زور آتو تا اون مرغ ای گوزیری برم نام یک سال به یک سال شوله برای ما ایدو مانه خون بیون که الان شرگیده نیدم نام هم نمیدونه کاش نمیبود نام یک سالش شوجا ایما یک سال داری خواه متسه اینو برای داخل یک ساله برده ما دوش نبا یک سال بخری میخوام یک سال پیدم نمی یا متسه میگه نخوام نینم یک سال اصلا خود بخری مخواه اساس دارم میخوام برده با همینی برده باری تو برده اساس
بیاری ولی یخچال بیاری برادر من اینم یخچال این تو دستمونش نینم برادر میخوام برادر این مرغ با یخچال گوجر میشه کنه داخل یخچال نینوشم یخچال من میخوامش برادر میخوام سیتا میامد چه صافت اشغال دایم میگم داخل یخچالی گو خرابی بود از خود بخر شو میخوام نینم یخچال می هیچی میخوام اساس نبیاری می یخچال برا نینم چه صافت اشغال عوضی یوز یخچال بیاری چه صافت من یخچال بخری و متسه یا مرشم یخچال یا با مو خلاق قسم علی بوده تو ایران دم یخچال نینمش یخچال ما دومشه چرامشه دان نیارم براز چه صافت نینم چه صافت وقت بینی چاوی سلامت کن مشو یخچال وای زن اینو برو یخچال بخری نینمش بین عجز تاود یخچال بخریستیش نینمت ها برادر چه صافت آشغاله بس برادر باش دو خرابی بودینو خرابی بودم که یخچال دو تا شریعت قرضش چه قرضش موجود میخوای برش برو اندایی چی نیست وای تو من یخچال میخوام نینوشم یخچال چه صافت آشغال برادر نینوشم میخوام چیکن چه صافت وای رخت برادر زادت بچه خود بچه آشغال اول اشغال عوضی رختته فقط سمت یادم ایپیش یشو فقط نبرید چه صافت فقط نبرید الان خیلی کنی چه صافت اشغال وای رخته های اساسه نیم یخچال دوش رای بخری بیاری این بخشالم یا نه تشکیلی خدا آشقا نه سوم همین مثل پیاچ دامونه امتحاش هم نچه من روشنی بوانه نه یعنی گوسده که خیلی بایسی کو وای تا ازت چه سوال وای تو به چی باید دیگه مجارچه ده دقیقه سوال مکن مادر نیفتاد بسیم کدام یه نیشومی وای ده دست سوال داری وای وای خواهی مثل پیان روشن که من از سالمانه وای گیشو مترسی مثل خواهم بوزه باید بسیم خواهم رو بکن والا گی بوزه تریده شد تو باید همین وقتی تا بوک گیشو مجارچه این سالمه نه این سالمه امتحانی نچلیم دوش نه کوس روشنی بوسماش نیم سرکو نه سی کوچی خیلی برای گوسه دل بوری بابرم شهر وش خوشم برای یه سروده چی خیلی بال کنیم برای سی شهر گوسه دل بوری بای مترام بوی سی شیلوش یه چه سراغ کنه چه طور هیچ دستی دل نیست و بای گوسه دل بوی هم تا چی قلب زید رویو ارده خواسته 5 تا بودی کراس میشه ها؟ و نه باید میوارد توصید بوکی خب بوکی چه صافت ها؟ پرچه یه نیدوت تو یه چیش تا وردیش وای رقیش شد مگر چه صافت اشغال عوضی با این رفته ده باید برد کلو بیاده چه صافت اشغال عوضی چه صافت برو یشوان برده سلامت چه صافت برو سایتاش ترونه شمازیش چه اینو بیایو من میتونم این ساعت نهاردی موشده چه صافته بانتالشا میخوام چه صافت مجار چه اشغال بانتاله عوض چه صافت
نه بابا تا تا نه بابا تا نه تو چوکه نه اونه بمبایته یا میسی چه اون میسی چه برو بالا برو برو زندگی بخیر چون دردش دوا دردش دوا خوش استاد شبیه میره میره رقص آمده میکنه آخه تنها میره من برو نیری چشم وکی و پامو خجالت نیچشی من این چستافت شدم توی من نیرو بچه بوی خود نیا بوی دست بویت میرو یا یه مرغی رو کیلو گوزه نمیریم یک سالی نه نرگز جان یک قندری هم چی میدی زده گوه صحبت مکن همون كم تايد الروم همون كصافة أشخال أبزي وای ما ناري ناري نیدم شو بله ما نیدم شو بله ما عمریو جيشو أبزي كصافة يتوي مردمه يتسيقاش تو هرچه موتو تو موت نخواه برفاو برازی برازی نيلا بكشي ما نيلا بعد جيشو ما جاش نيلا بيبالي سوما جاندگو چیزه پی رفته كصافة أشخال أبزي نجزة كده غير كده يشو ما درشه برده كصافة أشخال أبزي هرچه تو بگو همون خیلی يشو أشخال باي رفت يشو ما مالا بده پیاله ما مالا ده بخاطر همین من رفت رو ایده بخاطر همین زوده بگو موت اصلا بگی تو مرد این هرچی فلایی مرد موت این هرچی بروتون ده برادر به پیدا بشید چه صافت اینه آشغال که نتیره بده ها قیافه خود غیر رو شده بروتون ده خمی شده چه صافت آشغال برازی ده نرمزی برازی نرمزی برازی جو تا باش کو برازی برازی چه صافت آشغال چه صافت آشغال بادا برازی چامت دیگه جوت یا بادا برازی چه صافت گل به دست نه بزن جیشو اما جاش چنه بادا بادا تو میستش نداری بسیچه تو میستیچه چنگ بیو بعد ده خواهد چون چه صافت آشغال عوضی برامر چو برای نبیاری مادی کو غیر نبوغا در تفسوان چه صافت برامر کشده تو ده برامر تو چه صافت برازی آشغال عوضی برازی برا
برا جونه همه جد پاسلیو زنده از تاکید بود یه موقع نریدیم یخچالی خجالت نیچشی های بریزنه او که تایی بوده خواست تو برو سیکو آرومان جزی خدا یه ایده هایده سیکه ما دستیو سعی نهدل به اون قیافه اوه چه ما یه پیدی به ما نی لاغر یختاری بسیاریم از ایره ها که ما یه عدم محمود نشست و یعنی ما چه قیمتون یعنی موجود مایتو الان چیه که به چه بابا چیرده یه نیتونی به کارش ناشت مسکن خوراک نشون کنه زهر ما را بربته آه او که تیجلای مردون درونده بزیدنش درونده بزیدنه من نه قیسی توش هست ببین نه؟ قیسی میسته آمده من داخلی کارتون میکنم این کارتون بود من همین بود من نانش من پیلاتی بود پیلاتی بود دوستانه خب خیس نباشتم ولی همش تمپراتور میشید و خلاص این برنج نه اینه و کارتینو میشید و روغنه و همین جیل ماشین بکنه ریدوکنه قم بخیر چه دم این منی اسم نردی منی خطا از یک اینو به خلاص دوسته پیان قرضه بودم وقت من کارت تمپراتور انده نبی آبروم را دارد اصلا در خدایت میگی باش باید این صحبت هست کنیم خدا باید آخذه به شواله بکنه اگر دیگه بیدمون اگر این مورد سیکه خرابی این گوزه خرابی ما خیلی یه دفعه اون رو نیته همشه بخیر هم صدا شو هم صدا شو هم دیده قوای تای ما یه سوال بخیر میخوام نخیر بایده میدم بخیر چستا برای من انبارید بشی مونده به همون انبارید بایده بیا آمدن ایستری یه جونتی رو گربه خیبار بود تا دروده بار هی های مشته و نرجه تی ارزیش هستن بر قیافه تا خوبو ازیرم بکر دارم تازوش گازو بان نرز گازو بان چی که چی؟ اینی باید دلق آرامش داشته بود اگه چی باید یک سالی و جی خموی آئی این گوزیده کن خراب بودی همین مرغ هم خرابی اوان جل بیشتر موقع چه مسئله بود میزنه چه نیویه توی شدید توی نیویه پامونه نپروته ده آقا سلو یا میمون تک تونجی آتی یا یه ریزه
همین قوقو بگم من پای توجیش از اون بیاور بزن نه خلدن نار تگیزن آسایش نمی ما تگیزن نمی چه باز شده نمی کنه نمی سکری مسئله با خدا بگو سری کولی بشیم سیمان اینه سر خرابه چه سیبی بود باز همه چندی میخوام بشیم این زیاد که نویه این خواهد چونه بررنگی نویه این دیونه ای بس و بری ما دیونه صدای نکبتش با همی بازدی صدای نکبتش Maldo. Ja que bravo on a beau brilla. Je pas cher mais on nous. Je brede شو بخو. Je brede los kini. Alleen als je problemen zou je naar een nursie moet staan. ما اینا بردم ماشه که مورم پلاستیش هر روخنی هر ریکایی یه دوزه یه مرده فقط برای درست کنیم من چی آمین شاله اجازه موده اینو من میاتان این خاق ازدواج بکنه خرابی کنوش باش شودا بیش شاشه بچه سلاش کار بسیارش هم ناش اگر بعد این موضوع بوا سینما بکن اگر بعد این موضوع بوا برام سیایتر ازن قول آمد پاییب سروش بخیر من سیکو و صبح خون باشو ازن ده یه دونه من هم رویی چه استافت اشتری بچه یه استافت چهودی باتی بیش برش بیامو بیشترش بیامو سی بر برو بود تاس دیزمای بیاس برو بود برو برو بود موجه بیامو سیسه بشه تو سیخو چه استافت اشغال عوضی تمام برای تو نجات و یه سرخی چه بیسیخه تنا گیمت سیخه مرا قرض شیران اولون بشه تو کام بچه برو برو دستشو از ایمان زیبشون یک سال میخوام برو مش میاد نه. ما قبل بارم ود نگو تو خود بخیر شو نه ایست برو قسم مرا برو قسم نه ما از اندک کس رو بمن باتی من دارم برو پیک چه استافت اشغال عوضی مای بره برو صبر ده ایزمه گو نیرم کانالی مدنی اگر میرم بوک سیتان امیرم قال برنز این داشته و جی شو چه استافت اشغال یا تو سیب نیاوردی من آوردی به خیابون داشتی اینو ما اشغال وای چه استافت اشغال عوضی هر جدی عمر تو جی شو مگر چه من رو تیاج دارم تیاد من یا خیابون یا گازیره و یا مرجم سی خوب نسلی که چه منشون لقاله بر بخیش چه استافت چرا دوست توی بارو بایو وقت جلی کرسیو چه استافت برادر برادر چه بیاسته داخل زنیمو تپاس زنده استخ برادر خود سرتخه تپاس برادر چه استافت یواش صحبت یه دعوت کو یواش صحبت بار سالم من چیزی دارم دلتی چن مچی خطی زنم یواش چه استافت اشغال یه دعوتی کو صحبت نکه صحبت باید نکن چه استافت های جدیا اساسا نبود اساس تر منه بیا برادر اساس من نمیدونم بود تو برادر میخوام اصلا میرم دارم تو مردم همه جاش تو با همین اینا پری نکن
اشغال عوضی چه صافت برای من گشت یک تاسی خود یا نبا نس من حتی تا گوسی خود نه گنادو نه من برام باش شریعت برام ما تی دوری و دی خدیشو برام کس برام برام tam نبزلا مرکز نامم نه نه دایز مرکز چه صافت برای مرکز اصلا نامم عوضی اشغال کس برامون پاگیچه برای بزیده من چه صافت پایده شد تو پاتسه بده شد تن مدارچه ما گرچه اشغال این نگو برای دریگو من مشکنی برای شیشه من مشکنی خلاص صلاة قطع بود وقتی نایر جلوفته چه دیونه وسط جونی ما دیونه همش دیونه یه دو خط پرت اونو از اینا خناه مونه خگاه بزی بمونه بیه چای بمونه در آن امپراتور چیز امپراتور چیز قرص مغازه بودو سلام به تو خلاص چه زمین به تو ایگو چه زمین به تو اوزی باتی گفت تو یک کوسنی با تا یه بزی با برام بدون بفروشم به من یه دو خط پرت بیان آخه گی نه ایسه برگشتی می ها بابا تا بنده میخوام خود نبری تا شهر بدهی که برای مشت باز بفروشنی نیه کردی دوست دارم ایزا همون بال و در گوشتی به هی بگو ایت یامر دست نیست اگر هم یه کلام صدا شدی ایری ده این زنبه چه خلاص نکن ما ده این نرجس ده اون میرو الان رسه تو الان رسه تو قشنگ باشی اون چویه راست کن راستی کنی باشی اون که باز من بشون قشنگ شوره اون زمان تویاته مثل من ایدامت پرشیده که تو مجرمان دامت پرشیده و تیگاه غذای راست که برام ایگی زن خرمی راستی چی میگه مگر چه جشت کویل و رویل بیجه مگر چه شو اشخالی اینا گینیار بشی این سره مگر چه با ایره بگیری سقط با خفاو با بشی یکی هم با خرس بگشیش کن که تو درد من نیخه با کناخت برو اگر تازی ترم این زندگی ده براده تو درد من نیخه دایو یه دایوی بود چه صفت اشخال عوضی مگر چه وای یه لحظه صحبت اگر این خیلی بیاری تایم بشی هر چی من بگفته بودی سعی تا یه چوی راست کنم برات میزنم وای رخت توی دار توی بریمونه مگر چه اسمی آتش شد تا بشینم نه فهم خوب بول دارم تو دارم ور دارم زلی دارم باید شد تا از دست راست اشخاصیه مگر چه جشتی وی رویگی وی کویا با دست راست سلامی کنم دیگه من میخوام دوست هم دارم میخوام نواشته بود عوضی این نچه خیلی خودش کنم زیشو عوضی یا همی برشی ران جده نخه ببرم پاچی بزرگ جده دا نخو جده دا نخو پاتسه مگر چه یکی بدین یه چیزی جده نورده و سر حقی شده خب مقبجه سر هره و هر زاش بو بیدلمه هر زاش بو هر ردمه زیشو مگر چه عوضی فقط ده دقیقه صحبت شیر ما کسر منش صحبتی کنم دیگه من میخوایم با دیده تا ویده ده دقیقه گونی نکنی نیگم تو تو چرایه تو مردم پیدی خواهی جیشو تو هر چه خب چرا شد نیخوا بگو خله اینتنه نیخوا بگو تخلیه شما نیخوا بگو منم نمو انبوری واو همه من انبوری بوشی هیز مگو چه صافت عاشق دوز چه بریدی سیتن و من ایدامو چه داد جیشو مگر چه سه همی چهار پروچ نرجسی اومده سه 4 روز ره جیشو پس روز ره باید بمیری خود بمیری رختت بمیره وای رخت جیشه باید بمیری خود بمیری سمه چه بمیرم مردنم بعده ده دقیقه بای منه رو یه چطوره واو نیخوا بگو بعد تو بیاده هده بینه باری برگه
یه سری چاوردی نه حالا ایله گو های سایشی کنیم چیز کنین مردم ها یه خبر گو چه صفت آشغال عوضی وای رخته هادا بنده اصلا بیودیوی بله نه جمع سنتا بمون حتی قیافه نموچه نبینی وای رخت دیشه حتی قیافه نبینی قیافت خوبه دیشو مگر چه صفت آشغال عوضی وای رخت دیش یه مدار لا من نمرتوتی نه من نمرتو نه وما جيت نمرتو من ما يحصل جي نيني من هنا انا لازم نمرتو اول یه بچه تاوری میخیال دعیتی نور دیشو چه صفت آشغال فلا عوضی تيغا جوني ما هاتي خا جوني ما هیچ نگو چه صفت وای رخت دیش بعد زوری ما دیشو عوضی وای رخته چه صفته برا تو برا چاته رايكو برا ما ياسا سيمون ابوي برا بو ساعتك كورن برا كورن برا ما ياسا نرگس خیلی قشنگ یه زمانی وقتی که در ریمکو گوسفند را خواست کوسه مثل این دیگه تاس دوری روشن شده دونی مجا چی گوستن در نوای چه صافت آشغال عوضی این دوی من ایزنی مثلا بالا روشنی بود ایزنی از زیر خاموشی بیایید اینه بینی یه مال خفت کنی اینه ایزنی ایچنو چه صافتی من اکریچه و کوبی یه دقیقه صحبت نکن خواهم یادی رو وای تو سلا یادش بیش چه صافت چه صافت آشغال بیدش کن وای تو بله چه برافو! صافت بله میخوای نیکی ببره سن نمازون خود وای تو ببره چه صافت آشغال عوضی خانه نسته بود بیدش کن تو چه کاره یه زوست تو باید کنه نه ساعت آن روشنو بو یه ایزنی ایچنو وای تو یه خواب بود ته سیام چه صافت چه صافت اشغال چه دیونه واسه جوری ما دیونه کشه نزی مگر چه مگر تو رفته برا نتوته خبره بنه میرم تو توی جرم چه صافت قابل بش بر خب بشید آقای ما باغ ریزه باغ نه بلی خط سناکی اصله دیره نتوسونه تکوه بری هر جا بیرو چه صافت آشغال عوضی نجده یاد چلی فهمی پیشه فقط عطیه کن چه صافت مایده نیاسو یه زنی بالا روشنی بود اسی زنی یاس ای قرمزه میبینی تا قرمزه به یه خاموشی بود ایا که تا یه درونه خیلی خواهد باکی برسی کو سی سر هر این گوسندر ایلی گناه دارش علف نیستو بخره گوسنده چی نبری بلدت زون بستن خزالت به چشم 6 تا برلی واو 6 تا نرده دیگه جلال خیلی واو ایزمگو از تحت گوسند این رو خبرم و مشه نه رو اصلا 6 تا بر بیده شد جلال خبرم خیلی بمش آه این خبرم بمش تو خویچ من اوزده مکن ایدینه همین سالم بجای همه کار همه بلانه و روستی برم صحبت مکن 6 تا بیشتر بر نروشتی آشغال عوضی باید 6 تا بیشتر بر نروشتی ایزمگو واجه بود دو دقیقه باید من یه روغن داره بنزین داره یه چه داره این خواستی نرجس بگم باید صحبت اصلا بکن سر برامینه بخریم دو دقیقه بود صحبت اصلا بکن فقط سلام اگر زری زون تی برو دو نرجس بگم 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 ادام بیاریم چه صافت بیام شدی فهمی پیشه؟ خب بکار مار یشوع اشغال
بشه تاسو دیگه منم برای جای قابلیه دارم یه ساعته که الان اینجا ساعت چند ساعت الان 5:30 یه ساعته بسید برنج و ماشین یه ساعته 3 بخوریم یه خود برنج و ماشین جوشی کتاب بخوریم تاسو نون هم برای جای دیگه ایوی مونه تا من چی رو شد زنگ از این خود نون روی داره نون شوره نیخی هست این دارو چیزو میشه کشیم اگر 100 بار من لیبیا بخو شده یعنی یه غذایی دا یاگی او نبخن نباید بخیر باید بسونیش چون که وقتی بینی مثلا یه دارو یه سم یه چی کنه منه کشیم خوب گوشه تواز کن نکنی یه چی به دست شوره بسونی بخیر اگر این نجس بیو مثلا او نبخه این نون بخه این غذا نبدروشون بخه وقت مخ پیردش بروش بگم من از آن غذای دستون نیخرم اگر بازم بکشت یعنی بزنتم بگم بخه مضبوط تاکر مخ چون یو اعتباری به این نیست دمونسا الانم به سراج نومه ادعایی شد سراج نسل دواست سراج نسل دواست اگه وقتی من رامی 30 شهر یا یه رامی یا کو یا یه بادی رامی یه زای رامی یا نیلی بیام نباید تو دست شده غذا بخری نباید نه چویی نه او نه نون هیچی به دست شده مسومه نه مخمی خرم نه حتی بخرم چون که اصلا برخموده تا هرچی راشه وقت مخ اصلا به چیش مخه چون که یو خطرناک هیچ مگه چه صافت اشخال عوضی چیزی نداری جایی بیایی ای وای برادا چیزی نداری چایی نشکن چه صافت اشخال وای برخت گیشه و آیا منظوری دوری باید چه منظوری دارم خودش بگو گیشو خب برادا من این نمانم برادا ندارم یه چی بگوتن برادا سیدون چه صافت اشخال عوضی همینو اومد هی برادا کنی گیشو یه چنابه بیزا چیه جردی ها ها پسر این بشتی کنم نه اینا کنم چمه چه صافت برادا تا نیمت گیشو مجاو البا مگرچه چه داری مکویا یه بره صحبت مکن گوش یه 5 لبه یا بید توی میره یا جایی چه داره بری آستای داشته